با گذشت یک هفته از حمله به دidbongоҳи ишқободи رودکی مقاмоти توجیکستان از ifшои ҷузъиёти آن خودداری меваразанд. ҳарчанд 6 ноябр در изҳороти расмӣ гуфтанд ҳамларо бист ҷангҷӯи ДОИШ анҷом доданд ва шумораи низомиёни кушташударо дар ин ҳодиса 2 ва аз ҳамлаваронро 15 нафар эълон карданд. дертар радиои озодӣ маълум кард ки теъдоди қурбониён бештар аз ин аст. ҳоло низ ба ҳамкорони мо муяссар шуд ки баъзе тафсилоти нави ин ҳамлаи хунинро ба даст биёранд. در این مورد مؤمن احمدی اطلاع بیشتر دارد. قبل از شروع برنامه من از او پرسیدم که تا حال چی معلوماتی از حادثه صبح 6 نوامبر دسترس شده است. معلومات آخری که از حمله به دیدبانگاه اشقاباد به دست آوردیم این است که به حملگران یک صاحبکار بازاری کوروان کمک کرده است. از این تاجر اسکندر نام میبرند که دکانش را فروخته گویا 4 ماشین به حملگران خریده است. گروهی از تاجران بازار کاروان شهر دوشنبه میگویند در رابطه به دست داشتن یک تاجر این بازار در حادثه حمله به دیدبانگاه اشقاباد ناحیه رودکه از سوی کارمندان اوباب یا ریاست مبارزه با جنایت‌های سازمان یافته وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مورد بازپرسی قرار گرفتند. چندی از تاجران روز 12 نوامبر در صحبت با رادیو آزادی گفتند پرسش آنها درباره اسکندر نام تاجری تخمینا 30-35 ساله ساکن ولایت سوخت صورت گرفته است. تاجرانی که مورد بازپرسی قرار یافتند ظاهراً از صحبت درباره اسکندر هراس داشتند و تاکید می‌کردند که با او چندان شناس نبودند. فضلالدین رحمانوف تاجری که در مکان اسکندر به سودای سر و لباس کودکانه مشغول است گفت او را هم بازپرسی کردند. او گفت که یک ماه پیش با 126,000 سامانی این جای را خریده است. مقامات رسما این اطلاع را تصدیق و رد نکردند. با گفته منابع ما این گروه را انور نام نفر رهبری کرده است که قبلا در دیدبانگاه خدمت حربی کرده است و محض گویا او مکان جایگیرشوی دیدبانگاه و طرز حمله را به این گروه حملگر نشان داده است. بعداً من از مؤمن سوال کردم که آیا ایزی داعش در این حمله ثابت شده است یا نه. بله شهلا، فرضیه ها گوناگونند ولی معلومات دقیق نیست که این حمله کار داعش است یا گروه دیگر. دلیل هم وجود ندارد که این کار کنیم که این کار دست داعش نیست. مقامات تاجیک از ابتدا اعلام کردند که حمله کار دست گروه تندروی داعش است. منابع رادیوی آزادی نیز تاکید میکنند که یچیکه های خفته داعش در داخل تاجیکستان و جنگجویان این سازمان تندرو که از خاک افغانستان وارد شدند در این حمله با هم همکاری کردند. تشکر. مؤمن احمدی بود که بعضی جزئیات نو را در رابطه با حمله مرگبار به دیدبانگاه اشقاباد به ما و شما گفت. لازم به یادآوری است که وزارت دفاع افغانستان خبری از قلمروی آن کشور به توجیکستان گذاشتن دهشت افکنان حمله را رد کرد.